با اسکندر جلیلوف. اسکندر امکانیت نمیدید بعد دلشاد کریموف و توپ از میدان بیرون میشه. دلشاد کریموف امروز در موقع تورنیک جیمشلشویلی نمایی دارد و نهایت ببینید چگونه اشتباه کردن فوتبالبازان دسته استقلال و ترسونالی رستموف توانست در دقیقه 19 رقابت حساب را باز نماید و واقعا این یک گل زودکار در اجرای فوتبالبازان دسته خوجند محسوب می‌یابد، چون از نزد دروازه نیکولا ستوشیچ بازی را آغاز کرد و از این اشتباهی فوتبالبازان میزبان بازیگران خوجند استفاده نمایند. من از کارگردان خواهش میکنم زودتر حالت تکرار رو به ما نمایش بدین، چون که در این لحظه ها البته توجهی نه تنها من فکر میکنم بسیاری از تماشابینان عین حال به سمت دیگر بود، به این خاطر این لحظه خوبتر احساس نگردید. بسیاری هم یک حالت خوب رو فوتبالبازان خوجند استفاده کردند. پرتافت گل‌آور به کامران میرزانجاد تعلق دارد و او توانست این حالت رو آغاز بکند و بعداً با گل زده ترسونالی رستموف در جلیلوف. алишер جلیلوف، فتولویف، بازیگزاری فوتبالبازان دسته استقلال به‌نهایت خوب و حالا алишер جلیلوف و گل. حساب 1-1. شریدین بابایف توانست که دروازه دوید کوپاتادзе را در ثانیه‌های آخری نیمه اول رقابت رخنه نماید. این یک بازیگزاری بود از جانب فوتبالبازان استقلال که شروع شد از امیربک جورابویف، بعدا فتولویف، алишер جلیلوف. شریدین بابایف از مسافه خیلی هم نزدیک توپ را وارد دروازه دوید کوپاتادзе کرد و حساب را برابر نمود. متوجه میشیم با پرتافت алишер جلیلوف. شریدین بابایف عین حال در موسم امسال توانست گل پنجم خود را به ثمر رساند. او در برابر ایسونی پنجشنبه در قطار نشانزنها موقع استوار دارد. امکانیت برای فوتبالبازان دسته خوجند، ولی باز هم همون حالتی که قبلا متوجه شدیم دلشاد بازاروف توپ را از خود پیشتر سر داد و نتوانست فرصتی 1-1 خواهد کرد. ایسونی پنجشنبه پرتافتی و به جریمه‌گاه دسته خوجند، وضعیت خوبی گلزنی و زایر جورابویف دوستان ارجمند فوتبالبازی که نه و میدان آمد توانست گل دومی دسته استقلال را در رقابت دوم به ثمر رساند. تغییرات یک انفوزایلوف کار داد و بعد اون که محمد جان رحیموف از میدان گرفته شد، زایر جورابویف دروازه دوید کوپاتادзе را رخنه کرد. بازیگری که حالا توسط اجاره در هیئت دسته استقلال هنرنمایی دارد. او اصلا فوتبالبازی دسته متالورگ بکوبادی ازبکستان است و این سال توسط اجاره در هیئت دسته استقلال هنرنمایی میکند. توجه میکنیم به حالت تکرار. بازیگران خوجند در رقابت با زایر جورابویف فارغ بازی کردند و دوید کوپاتادзе